السلام علیکم قومای گل، امیدوارم جور صحتمند و سلامت باشین. امروز برای اولین بار در هزارہ ٹاؤن دیagnostic سنتر واس شد و امروز افتتاحیش بود که در زی افتتاحیه قومای گل در تعداد زیاد شرکت کرده بود و این دیagnostic سنتر واقع است در سر گلی پارک زمزم و نام از این دیagnostic سنتر است شوگر علی دیagnostic سنتر که در ازی جای مختلف اقسام ٹیسٹ مشه و قوما میتونه که در ازی دیagnostic سنتر رفته مختلف ٹیسٹ خورا انجام بده، از جمله ٹیسٹ خون، ٹیسٹ شوگر و مختلف اقسام ٹیسٹ که دکتر شما رو میده. شما میتونین که از این دیagnostic سنتر ٹیسٹ های خورا کنین و ناگفتنم نه که در امروز نه افتتاحیه ملا علی محمد صاحب دعا کردن بلده کامیابی از دیagnostic سنتر و نفر که ای دیagnostic سنتر را اوپن کردن نام از اون هستند دکتر شوکت که در بخش لباتری خواندن و بسیار بهترین کارآمد دارن و انشالله بهترین مشینریز را اینا آوردن تا که مختلف ٹیسٹ را که میشه برای مردم برای قوما کسته انجام بده و شما میتونین که در از دیagnostic سنتر رفته چون که ما بین هزارہ ٹاؤن است نزدیک است. شما میتونین که مختلف اقسام ٹیسٹ خورا از اینجا بگیرین و انجام بدن. ناگفتنم نه که لیتست مشینریز در اینجا استعمال میشه و نفرایی که در اینجا کار مونن تمام شه با تجربه و تمام شه خواننده امزی فیلد است که اینا امزی فیلد کار کردن و امروز کامیابی گرفته ام در دیagnostic سنتر ما بین هزارہ ٹاؤن وست که دوامو دعاگو است که این دیagnostic سنتر کامیاب شونه انشالله و مردم کسته در کامیابی از اینجا سرفروش شونه و در از این دیagnostic سنتر شما میتونین ٹیسٹ های خوب بگیرین. بازم مگم آدرس سر گلی پارک زمزم و سلام، خدا حافظ.